یکی از ارزشمندترین چیزایی که آدم داره پدر و مادرش. خود اون کسایی که دارن عمرشون زیاد، اونایی که نداره خدا بیامرزش. برای پدر و مادر تو طلب استغفار کنید که از دنیا، حتی اگه هستن طلب استغفار کنید. اینقدر این مقام عجیب غریب و زیاده، چون پدر مادر ولایت دارن بر ما. خواستی که خدا از ما خواسته در رفتار با پدر مادرمون تقریبا یه خورده بگیم که جایش بعضی شاید اینطور بگن، حالا عامه میگیم درست نیستا، میگم خود اصلا غیر منطقیه. میگه میزنه تو گوشت، نمیاد بگه آخ بابا خب دردم گرفت دیگه، آخر رو بذار بگم. اوف نباید بگی. چرا؟ گوش کن. چون با این پدر مادر زمینی غیر معصوم داری تمرین میکنی، مانور برگزار میکنی. برای چی؟ انا و علی ابا و هازه الامه، برای اون پدر مادر معصومی که هیچ خطایی ندارن. اصلا راز اینه، این احترام گذاشتنه. در اینکه دوستت دارن که شکی نیست، در اینکه خیر تو میخوان چیه؟ شکی نیست. هر تا ممکنه چی؟ اشتباه کنن. اما یک جایی اصلا اگه پدر شما یه موقع است که خدا بگه جلو خدا وایستا، بله گوش نکن به حرفش. اما یک جاهای دیگه میگه باش راه بیا. مبادا دل پدر مادرتون رو بشکنید. نکبت زندگیتون رو میگه. اولین کسی که به سراغ مثلا من نوعی میاد میگه که آقا دعام برآورده نمیشه فلان، از علمای اخلاق یاد گرفتیم. میگم برو پدر مادرت رو یه بازجوییشون میکن ببین جایی هست از دل تو. بعد نمیگن باید خیلی اصرار کنی. میگن چیزی نشده، نه خیلی هم پسر، نه تو رو خدا هیچی نمونده تعدیل اینا، بگو یه گوشه اون روزی اینجوری من حرف زده خورده بهم برخورد، همونجا غلط کردم اشتباه کردم، بفرد دست و پاشون. بعد ببین فردا زندگی درست میشه نمیشه. پدر مادرم سوء استفاده نکنن، اینورم بگیم آره سوء استفاده نکنن دیگه، منصف باشن. این ببینید واکن همه ارزشمندن. همسر یه جایگاه داره. هیچ کس رو کره زمین به اندازه همسر آدم با آدم محرم نیست. بچه عزیزه چه. اما یه چیزی پدر مادر دارن که یکی این ولایت خاصه بر آدمه، یکی دیگه هم که تکرار نشدنیه. پدر مادر یه دونه، اگه خدا گرفت یکی دیگه نمیتونه بابات بشه، یکی دیگه نمیتونه مادرت بشه. خدا بچه رو بگیره یه بچه دیگه، همسر یه همسر دیگه، طرف شوهرش فوت شده میره دوباره شوهر میکنه. اما پدر مادر چی هن؟ یکی. قدر و دونستن رو بهت یاد میده. میگه اینایی که انقدر یکی دونن، انقدر چه اینجا تازه انقدر برات خدا گفته احترام بذار، اینجا یاد میگیری که اینو خرج کی بکنی؟ به ابی انت و امی، پدر و مادرم به فدات. این ته حرف، این عیسی رو یاد میده. عزیزترین چیزم که غیر قابل چیه؟ دوباره به دست آوردنه. این ویژگی شد دیگه. عزیزترین چیزم که غیر قابل به دوباره به دست آوردنه به فدات. به دو تا پیامبر که ولادتشون موجود به دنیا میان پیغمبرن. سوره مریم اشاره کرد پشت سرم. اول حضرت یحیی بعد حضرت کی؟ عیسی. دو تا آیه داره، خوب گوش کن. بلا فاصله که میگه بعد از حضرت یحیی آیه 14 توضیح میده، بعد حضرت عیسی هم آیه 32 توضیح میده. میگه چی؟ میگه و برن به والدی. میگه ویژگی این آقایی که تو یه روزگی پیغمبر شد، یه روزگی حرف زد، حکمن صبیا، شیرخواره بود، حکم پیغمبری بهش دادیم. اول اینجا یه شبهه هم جواب داده میشه. چطور یه نفر یه روزه میتونه پیغمبر باشه؟ یه نفر 5 ساله نمیتونه امام باشه؟ 9 ساله نمیتونه امام باشه؟ آیه قرآن میگه و برم به والده، به پدر و مادرش چی؟ نیکی میکرد. و لم یکن جبارا عصیا، یه آدم جبار تندخوی چه نبود. یعنی نقطه مقابل کسی که برم به والده میشه چی؟ یه جبار گناهکار. در مورد حضرت عیسی چی میگه؟ این که پدر چون نداره میگه و برن به والدتی، مادرشون، ولم یجعلنی جبارا شقیا، من نیکی میکنم به مادرم، خدا من یه آدم جبار اهل شقاوت قرار نداده. یعنی کسی که نیکی به مادرش نمیکنه اهل، حواسمون باشه مبادا اهل شقاوت. این بعد اومدیم تو جلسه ما مثلا نشستیم مثلا سلم الله من سالمکم، نمیدونم چی، آقا بابام آخر رو مخم میره، آقا مامانم رو مخم بره. رو مخت نره که بهش احترام بذاری که هنر نکردی، که کاریت ندارم بغل نشسته روزی 50 تا تراول بهت میده، بابا دوست دارم، خب کشت خودتونه.
تو کوچه هم بچه رو برمی‌داشت اینجا دوستش می‌داشت. دقیقاً اون جایی که رو مخ تن باید بتونه احترام بذاری. سخته، قبول دارم، سخت. نمیگم کار آسونیه. کسی که کار سخت میکنن چیز خوب میگیرن. لبخند بزن وقتی داره داد و بیداد میکنه. بگو مخلصت.